و یک کلمه داریم ما مثل کلمه تجارت. مثل ما کلمه داریم تجارت. پیغمبر ما تاجر بود. خلیفه‌مون هر چورش تاجر بود. این تجارت کسب پیغمبرها اصلا. کدام تجارت؟ او چند تجارت پیغمبر من کردن، چند تجارت گفتن نکنید، چند تجارت دروش بود تیوق موندگی که نمیده نزدیک نشوید. انا با این اینطوری که باید تجارتی هست که خودش بچنان پیغمبر میگه که تاجر فرد و قطعی من و قطعی تمام پیغمبران اجرا. کدام تاجر؟ این به نهایت مسئله مهمه. این یک علمه، اقتصادیات اسلام این علمه. ای کجا سرچشمه میگیرن؟ تجارت اصلا تش توانایی. اما باید هر یک انسان در کار خودش توانا کلام کردن کاره که میتونه یا نه. باید ما توانا باشیم در یگون جویانی کلمه تجارت یکمش ای توانایی است. اگر همه را یا آدم غیر مسلمان توانا باشه و یا موفق میشه. یعنی آدم غیر مسلمان میگیره یک تجارت های میکشه یکی مثل حیران میشه تجارت امروزه مشروبات ها را بینیم وابسته در تونستن. اگر ما توانا باشیم، ما اگر توانایی داشته باشیم، برداشتی همون کار داشته باشیم، حتی نگاه کنید که یک نوشاکی های الکلی در دنیا رو چه ضبط کرده گرفته است. همون مردم هایی که کسی که همون را برابر راهش نادرسته یا نه که توانا هایی راهش نادرسته. این راهش نادرسته ما گفتیم که این نیت صرف شود، نیتش نادرسته. مردم بدمست میشه، بی‌معنی میشه، امور طلاق جنایت زیاد میشه، لیکن توانا خداوند حجت همون را نمیبره. خدا ایوخی اگر حجت او را نبره خداگیش نمیمونه. این خدا بزرگه. چرا میگن اینقدر یا سرمایه دارن؟ ولی خدا ایوخی خدا میتونه در نیجه زدن ابلیس نیست کنه، لیکن نمیکنه. ولی خدا و توانایی داره حجت چه میبره کنه. تا کجا میروه؟ تا کجا میروه؟ انسان‌ها هستن در همه دنیا که وان از تدریجهم میگه درجه به درجه بلند شدن حیران میشی. چی خیلی اینو نه کسل میشن نه بیمار میشن. این افلاس میگه قپش میرم. خداوند میگه استدراج همینه که باید درجه به درجه به لعنت من نزدیک شدین. شما میگه این کار داره، میگه شما فریب نخورید. شما با اکنون که عاقبت همین را ببینید کجا میرسه. تش تجارت توانایی است. ایش اراده است. اگر اراده نداشته باشی در همه کار شکست میخوری. همه امپراتور بزرگ دنیا رو میگه چنگیزخان و ارادهش دنیا رو برید. ارادهش همیشه اراده داشتگی که دنیا رو شکست داد. امپراتوری فارس، امپراتوری اسلامی رو ببین گرد شب رو. چی باید اراده؟ باید ارادت قوی باشه. اراده در همه کار ضعیف باشه، همون زن کودک گوش نمیکنه. اینجا باید اراده قوی باشه. مردای بزرگ میگه اراده بزرگ دارن. برای همین امروز در تجارت مثال دیگر ببینیم که نه مقصد گپ زده که مردم سمرقند تاجرن، اراده قوی دارن. من مردم افغان در اراده در تجارت دیگه خیلی نگاه میکنیم، نه ترس نه وهم، با یک دل پر، با یک توکل کلان، با یک نیت‌های کلان تجارت سر میکنن. ما تماشا کنیم که در همین تجارت‌هاشون ببینیم که چقدر پیش رفتن. تجارت این دیمش اراده. هر انسان بعد توانایی اراده بزرگی داشته باشه و انسان در تمام کار موفق میشه. اون بزرگترین که تجارت معنیش همینه که اینجای دست گفته میبری، اینجای دست پرگین میکنی، اینجای پات میبری و در اینجا پرگین میکنی. معنیش همینه که اینان سوختی ایویلکا میبری. خیلی نکته همه چی ببری. معنیش همینه در کتابش. اگه این بوی دادی گفته ای پمیدور میبری، ای پیاله بوی دادی گفته ای گوشت میبری. این شبه ایش پرگین میکنی، همین میگن تجارت. امروز ما اگر همش موفقیت شوه این دنیا معنی پیدا نمیکنه. امتحان خدا معنی نداره. امتحانات ما گرفتار میشویم، مصیبت ها گرفتار میشویم، بلاها دا. دویمش اراده بده. باید اراده هر یک تاجر قوی باشه در اسلام. این شوخی نیست، شوخی این بسیار کوری وزبینه. و یکی از بزرگا در این بخش اخلاق تجاری آورده بوده که تجارت معنیش همینه. گفته که چگونه که خرگوش شیر میبینه میگریزه. گفته اگر تاجر اراده نداشته باشه ای سودای کارگرش میگریزه میروه.
دارم بعدش مثلا نمیپره دیگه. باید صابر باشد، اراده داشته باشد. پایش نمیگه. تجارت تش توانایی ایش بوده اراده. انا جیمی او جرأت. دلیری من نمیخوای قراقلپاکستان قدی گذشته رفتی و مثال اومدی خوراز دیدی و همیشه هم میخوای امریکا میری. همیشه هم میخوای ایران میری. نمی دیگه نگاه نمیکنی. ایولاژی تو خریدن باغ باید جرأت داشته باشی، دلیر باشی. و بزرگترین در تجارت آخری کار فکر کنیم که قهرمان نمیشی. من پگا چیکار نمی پگا نداره این. پگا میبری و میسوزید معنی هست. باید چهار شبینی جرأت داشته باشی، دلیر باشی. 20 کم میشه و پس میشه، بالا میشه و بریلش ارز قیمت میشه، بیرجای کم میشه و دلار کم میشه. همه ایده باید دلیر باشی. دلیر. باید دلیر باشی. او مقصد سروزیر هندوستان گفته است که من یاردم پیش برژنف اومدم که برای ما یاردم کنه که ما مردم قشاق زده ایم. وقتی که جنگ افغانستان اوج میگرفت، شوروی نعره میزد در جنگ افغانستان. ما کرمل رو اومدیم شیشتیم، حتی که نگاه کردم در داخل سبد خلیب برژنف خلیب نمیومد بیارم. میگم در اونجا نعره زده جنگ داره و از کرده خودش نان نداره بخوره. همین قمه خلیب نمیومد بیارم. همین خیلی بوجه تموم شده است. یعنی معنیش همین دلیل میمونی بود. بعضی حالتایی هست که همه چی میره و باید دلیل را دست نتی. باید دیگر راه روی و دیگر راه بیایی. بعضی انسان ها 5 سال در مشکلات تجاری میمونن، با 6 سال موفق میشن. تجارت دلیلی است. جرأت باید داشته باشی. جرأت نداشته باشی تجارت در پیش نمیره. من ببین که وقتی که تجارت حضرت امام محمد میپرسن که درباره تقوا یگان کتاب ننوشته؟ گفتن نوشتم. گفتن چی نوشته؟ گفتن کتاب درباره تجارت. در کسی کتابی من درباره تجارت خونه گفته و تمام کتاب تقوا ما. یعنی خیلی حضرت مسائل نازک تجارت در کتاب گفته بوده که تاجرها باید همین را روایت کنن، تقواشون همین. من درباره سودا گفته کتاب نوشته. کسی اوایل خونه گفته کتاب تقوا همه. چند فایز میمونی، چند فایز کم میکنی، چند فایز زیاد میکنی، چند فایز جابجا میکنی، مولی که همه روز نمیره چیکار میکنی، پگا در اسب میشه و چیکار میکنی. همه همین یک تا به یک تا گفته چیکار کردم؟ من جابجا کردم. اکنون جیمش جرأت میگه تجارت من آب اولی همت بدن در کار. تجار باید اولی همت باشن، همتای بلند باشن، همتای بلند باید داشته باشن. همتی بلند وقتی داشته باشن پروردگار تاجر پیشهوی میکنه. همتی بلند وقتی داشتگی باشه، همتش خداوند هر آدم به اندازه همتش آبرو میتیه. ما مسلمانیم، کشاینده و محکم کننده پیش روی ما کیه؟ همت ما را نگاه میکنه. همین همت ما را نگاه میکنه. اولین انسان باید همتش برای پدر مادر خودش میده. باید هوایی بهتر خورن، بهتر پوشن. هوایی را که تو حرمت میکنی پروردگار این روزی تو بهتر کردن میگیره. وقتی که او خور باشن، او به معنی باشن، زن و فرزند ما وقتی هیچی نباشه، هیچ معنی نداشته باشه کارمون، همتمون در نزدیکترین آدمامون پس باشه، ما کمک یاردم نمییابیم. اما تمام مراتب تماشا کنین که همت غیر مسلمان‌ها را که در بهترین شرایط یکم نزدیک‌ها خانواده‌شون بودن. خب ببینیم تجارتاشون ببینیم، قصراشون ببینیم، ایواناشون ببینیم که همت دارن که اول پدر و مادر زن کودک خودم بلند شود. باید نمیشه باشه. یعنی که او تاجر باید تجارت اولی همت باید باشه. اولی همت. یک همین اولی همت توی موزیشتن خمونه. همین کارو باره باید یک شیشته خورده، یک صحبت. این چی هم باید باشه. یا وقتی معین قدیم مثالی گپ سفری حج، یا وقتی معین قدیم یا یتیم دستش گرفتن، یا بیوزن دستش گرفتن، همه چی با در ما فرهنگ کلتور شود. خداوند پیش تجارت خود چیکار میکنه؟ میکشه. این تجارت بر ریش چیده ریاضت. هر تاجری که حساب و کتاب نداره و شکست میخوره. همین علم ریاضی معنیش همین. ریاضی میگن که ماتماتیکا. ریاضت. با چی عذاب کشی فکر کنی. آدم تاجر 24 ساعت فکر کنه، باید برای 25 مش با دلای نو باید داشته باشه. برای 25 ساعت میدروه. باید به فکر نباشه.
باید بدن خشته فکر کنه شبورد که چکو کنن در کره فکر قطعی انا میخواد باید سر بگه کنه بگه را سهر کنه باید توجیر که وقت زنکه باز شد توجیر که جورا باز شد توجیر که فکر دور شد پلانوش عقیف مون پلانوش پیخ شد دوگما شدن گریف کاری همین روزه را نکرد و فردا مون این جمع کشیدن گیره اکنون فساد میشود معنی متماتیک همینه که سوما را باید تست از برآوردن گیری فرقیت باید تست از برآوردن گیری دمی بدن باید سوما برآوردن گیره فرقیت همین روز باید از صدقه برویا همین روز باید نیده صدقه برویا همین روز باید همه کار باید همین روز معلومش نگیرن انا میخواد کار میکنی برای همین موفق میشی تجارت اسلام بسیار بزرگه ریاضتش معنیش همینه باید ما عذاب کشیم باید ما فکران باید خمون غم کنیم باید ما مهنت کنیم باید ما سرمون انا میخواد در دور باشه شما دور خوردن گیره سری ما دور خوردن گیره هر یک دقیقه یهودیت چه نگاه کنی مسیحیت چه نگاه کنی چین چه نگاه کنی آلمان چه نگاه کنی او را به اینو قیاس کرده کدومش که زیر دین انصاف ما در تغییر میگیره وقتی کار کنه نکنه این نمیشه